درباره حضرت علی رضی الله عنه هم مخالف و هم موافق مبالغه کردن و اینو بدونیم که حضرت علی رضی الله عنه مقوله‌ای دارند که می‌فرمایند 2 کس به سبب من هلاک می‌شود. این مقوله خودشه. 2 کس به سبب من هلاک می‌شود. کسی که مبالغه در حب من بکنه و کسی که مبالغه در بغض من بکنه. اینو مد نظر داشته باشید. هر کسی رو جایگاهی بهش بدیم که خدا بهش داده، نه کم بکنیم نه زیاد بکنیم. جایگاه پدر را نباید به مادر داد، مادر غیر از پدر است. جایگاه معلم را نباید به پدر و مادر و دوست داد، جایگاه معلم جایگاه دیگر است. جایگاه نبی را نباید به معلم داد، چون رسول الله صلی الله علیه وسلم جایگاه دیگر دارد. جایگاه نبی را نباید به خلفا داد. انبیا معصومن، خلفا معصوم نیستن. نباید ائمه و خلفا را معصوم بدانیم. این جابجا کردن جایگاه هاست، خطرناکه. جای عبد نباید، جای رب نباید به عبد داد. نباید اونقدر قدسیت به عبد بدهیم که این عبد بشود خودش یک خدایی. خیلی از عزیزان میان دست میگیرن، محبت دارن، علماشون رو دوست دارن، رهبران دینیشون رو دوست دارن، ولی این دوستی یه حدی داره، نباید خم بشن. ما و امثال ما نباید اجازه بدن که خم بشن، دستانشون رو ببوسن. غافلگیرانه باشه ما مقصر نیستیم، ولی اگر تو دلمون این بیاد که مردم باید خم بشن دستمون ببوسن، این که مردم هدایت بشن این تاجیست بر سر ما و امثال ما. خیلی از خم شدن و دست بوسیدن اصلا قابل مقایسه نیست. اگر بگم بهتره پس دست بوسیدن هم بد نیست. هدف تبلیغ علما اینه که رابطه عبد و رب رو با همدیگه تقویت بکنن. اگر عالمی آمد که رابطه عباد الله رو با خودش تقویت بکنه، این خودش یک خدا جا زده و این خیلی خطرناکه. در یک جمله خداوند گفته وظیفه پیامبران اینه که به مردم بگن انا اعبد الله و اجتنب الطاغوت. خدا را بپرستی و بت و طاغوت رو نپرستید. حالا چطوری من خودم یه طاغوت شدم؟ اگر میخوایم همدیگر رو دوست بداریم، محبت بکنیم، اونطوری که خدا و رسول خدا گفته محبت بکنیم، با بندگان خدا راحت باشیم، ما هم یکی از اونا باشیم، اونا هم با ما راحت باشن، تو جمعشون باشیم، خودمون اونها رو از اونها جدا ندونیم. این شخصیت ها همه یک رنگ بودن. حتی رسول الله صلی الله علیه وسلم که اشرف مخلوقات و اشرف انسان ها و اشرف رسول بود و اشرف اولوالعزم من الرسل بود، اگر کسی از بیرون می آمد اونو نمیشناخت، شناخت قبلی یا مواصفاتش رو نشنیده بود، سوال میکرد کدوم یکی از شما محمده؟ عبدالرحمن ابن عوف وقتی بین بردگانش و غلامانش می نشست، اون میلیونر صحابه کسی تشخیص نمیداد کدوم یکی عبدالرحمن کدوم یکی غلامشه. امروز هر کسی برای خودش یه لباس جداگانه درست کرده. یه جست خاصی رو حساب خدا و دین خدا بر مردم سواره.
حضرت علی رضی الله عنه میفرمایند دو کس به سبب من هلاک میشوند. یکی کسی که اعتقاد الوهیت در من داشته باشه، یعنی مبالغه در حب من که جایگاه منو ببره بالا و اعتقاد داشته باشه که جزئی از الوهیت در من وجود داره، یا همین اعتقادی که حضرت علی معصومه. من در یه سمیناری در تهران شرکت کرده بودم با حضور رئیس جمهور خاتمی، رئیس مجلس، در روز تولد حضرت علی بود. NGO ها رو دعوت کرده بودن از کل کشور و خیرین مدرسه ساز کشور. مجری اونجا بود، خیلی مبالغه میکرد، به جای رسید که گفت علی هو الاول و الاخر و الظاهر و الباطن. چیزی نمانده بود که بگه و هو علی کل شیء قدیر. هو الاول و الاخر و الظاهر و الباطن. فقط دو کلمه دیگه مونده و هو علی کل شیء قدیر. بعد میگفت قسیم الجنة و النار، بهشت و دوزخ هم خودش تقسیم میکنه. علی اول است که قبل از او کسی نیست و علی آخر است که بعد از او کسی نیست و علی ظاهر است که آشکارتر از او کسی نیست و علی باطن است که ماورای او کسی نیست. این 4 تا وصف خدا در قرآنه. یعنی قبل از علی الله نبوده. بعضی موقع آدم توی جایگاه های چیزایی رو میشنوه که حیرتش یا انسان رو به حیرت در میاره. در جمع انسان های باسواد علی میگه که دو کس به سبب من هلاک میشوند، کسی که مبالغه در حب من بکند و کسی که مبالغه در بغض من و کراهیت من بکند. علی اللهی داریم، خوارج هم داریم، اباضی ها و خوارج که جزو شیعیان علی بودن، بعد برش خارج شدن، بعد شدن خوارج. از مریداش بودن، بعد شدن بر علیهش و اسمشو کف پاشون می نویسن. و بعد حضرت علی رو به شهادت رسوندن، ابن ملجم مرادی. این مقوله رو از حضرت علی داشته باشید. نه مال منه، نه مال بابای منه، مال خودشه. چون میترسه از مقامش. مقامش عبده، مقامش رب نیست. حضرت عمر رضی الله عنه میفرمایند که داماد حضرت علی بودن. ام کلثوم دختر فاطمه زهرا همسر حضرت عمر بوده. میگه روز قیامت اگر خدا صدا بزنه که همه خلایق بهشتی هن مگر یک نفر بهشت نمیره، عمر فکر میکنه اون یک نفر عمره. تواضع در مقابل خدا و از خود راضی نبودن، همه یک قالب بودن ها. حضرت ابوبکر چی میگه رضی الله عنهم اجمعین؟ میگه روز قیامت اگه یه پام تو بهشت باشه یه پام خارج از بهشت، ما امن تو مکر الله، بازم مطمئن نیستم تا هر دو تا پام توش نگذارم. ما چرا اینقدر مبالغه میکنیم؟ میخوام خودمون شیرین بکنیم پیش خدا یا پیش ابوبکر و عمر و عثمان و حیدر؟ شیرین نمیشیم، شیرین نمیشیم، ازشون دور میشیم. حضرت علی رضی الله عنه اگر نام انبیا برده شد باید بگی علیهم السلام یا علیهم السلام. اگر نام رسول الله صلی الله علیه و سلم برده شد باید بگی صلی الله علیه و سلم یا علیه السلام. یک بار صلوات فرستادن بر پیامبر 40 تا فایده داره. مجال نیست من 40 تاشو بگم.
ولی یکی از فوایدش خدا 10 بار بر اون کسی که صلوات فرستاده 1 بار درود میفرسته. این یکی از فوایدشه. 39 تا دیگه داره. تو کتاب التقاط الدرر و اختطاف الثمر هر 40 تا فایده 1 بار صلوات نوشته شده و علمای بزرگ کتاب خاص نوشتن در مورد فواید صلوات. 1 بار صلوات 40 فایده کمه. اگر صحابه بودن باید بگیم رضی الله عنهم، چون خدا در قرآن گفته رضی الله عنهم و رضوا عنه. لقد رضی الله عن المؤمنین اذ یبایعونک تحت الشجره. اهل بیعت الرضوان که 1400 نفر بودن. صحابی به چه کسی گفته می شود؟ به کسی که رسول الله صلی الله علیه و سلم در حیاتش ملاقات کرده، بهش ایمان آورده، با ایمان از دنیا رفته. این بهش میگن صحابی. اصطلاح صحابی، وقتی گفتیم صحابی رسول الله صلی الله علیه و سلم، اگر کسی در زمان رسول الله صلی الله علیه و سلم ایمان آورده ولی شخصا ملاقات نکرده حضورا، این صحابی نیست. یا ایمان آورده بعد مرتد شده مرده، از دین برگشته، با ایمان نه، اینم صحابی نیست. باید بگیم رضی الله عنه. تابعی به چه کسی میگن؟ به کسی که صحابی رو دیده. و تابع تابعی کسی که اونا باید بگیم رحمهم الله. و هر عالم مسلمانی که خدمت به اسلام کرده و دین مبین اسلام کرده و مسلمین کرده، اگر از دنیا رفته، وقتی که نامش میاد باید بگیم رحمه الله. و سایر مردگان، و خدا جزای خیرشون بده از خدماتی که به اسلام و مسلمین انجام دادن. اگر زنده است باید بگیم چی؟ حفظه الله، خدا حفظش بکنه. اینا رو داشته باشید. حضرت علی رضی الله عنه، نام پدرش عبدمناف. شما پدر حضرت علی رو با این اسم نشنیدید، عبدمناف. معروف به کنیش، کنیش ابو طالبه، مشهور به کنیش ابو طالب. اسمش عبدمنافه، پسر عبدالمطلب، پسر هاشم، پسر عبدمناف، قرشی. تو هاشم به رسول الله میرسه. پس تو جد دوم سومش به رسول الله صلی الله علیه و سلم میرسه. مادرش کیه؟ ابو طالب کسی بود که در سن 8 سالگی عبدالمطلب فوت کرد. پیامبر 8 سالش بود. وصیت کرد که این نوه منو، به پسرش ابو طالب عبدمناف، این نوه منو مثل فرزند خودت، مثل چشمت ازش نگهداری میکنید. وصیت کرد بهش، چون میدونست که این آینده درخشانی داره این نوه که اسمش محمده صلی الله علیه و سلم. محمد یعنی ستوده شده در زمین و آسمان. آن محمد که احمدش خوانند، نور چشم دو عالمش خوانند. این اسم فقط بوی صلح و صفا ازش میاد و دوستی. من نمیتونم حتی تلفظش خشن بکنم. میشه؟ نمیشه اصلا. ولی وقتی میگی فرعون نمیخواد که حنجرت کلوف بکنی. اصلا فرعون فقط بوی خون ازش میاد. و کل وجودش رو ابو طالب به محمد داد صلی الله علیه و سلم. مادر علی کیه؟ رضی الله عنهم اجمعین. فاطمه بنت اسد، از زنهایی که در صدر اسلام آورد و از مؤمنات تراز اول صدر اسلام و مهاجرات بود که هجرت کرد. فاطمه بنت اسد و کسی بود که جای خالی آمنه را برای محمد پر کرد صلی الله علیه و سلم و رضی الله عنه. یک مادر
تمام عیار با خلوص نیت و تو حرکات و سکنات این نوجوان میدید که این شخصیت بزرگیه. حرکات و سکناتش غیر طبیعی بود. اونقدر که فاطمه بنت اسد به محمد توجه میکرد، به فرزندانش توجه نمیکرد. و فاطمه بنت اسد بنت ابن هاشم دوباره تو جد هاشم میرسه به رسول الله صلی الله علیه وسلم. یعنی هم فاطمه بنت اسد و هم عبد مناف یا ابو طالب هر دو والدین علی تو جد دوم سوم رسول الله به رسول الله وصل میشن. از دو جهت خویشاوند رسول الله صلی الله علیه وسلم هستند. فاطمه بنت اسد هجرت کرد همراه زنهای مؤمن، زادگاهش رو رها کرد مکه، به خاطر دینش رفت به مدینه و در مدینه درگذشت و پیامبر صلی الله علیه و سلم بر جنازه فاطمه بنت اسد نماز خوند و اشک ریخت و تشییع جنازه کرد و همراهی کرد و جمله‌ای رو درباره این زن بزرگ مادر حضرت علی رضی الله عنهما فرمودند. این جمله رسول الله صلی الله علیه و سلم: خدا تو را در ازای عنایات مادرانی که به من میکردی پاداش خیر دهد. همراه جنازش که میرفت، خدا تو را در ازای عنایات مادرانی که به من میکردی پاداش خیر دهد. تو برای من بعد از مادرم بهترین خلق خدا بودی. چطوری پاداش میده؟ این دعای نبی است. تو برای من بعد از مادرم بهترین خلق خدا بودی. وقتی این دید نسبت به مادر حضرت علی داره که در حقش مادری کرده، چه دیدی در حق علی داره؟ چون ابو طالب هم در حقش پدری کرده، گرچه نهایتا ابو طالب بهش ایمان نیاورد، تو شرم حضور واقع شد. از دیدگاه اهل سنت ابو طالب ایمان نیاورد، با وجودی که قلباً میدونست و 100% حمایت کرد، ولی گفت من بر دین آبا و اجدادم میمیرم. شرم حضور مانع شد و پیامبر ناراحت شد و به دل گرفت و درخواست شفاعت کرد. خداوند پیامبر را توبیخ کرد و این آیه رو نازل کرد: انک لا تهدی من احببت ولکن الله یهدی من یشاء. هر کسی تو بخواهی که هدایت نمی شود، هدایت توفیقی دست منه، تو کار من دخالت نکن. ولی این سبب نمی شود که خدای ناکرده از خدماتی که ابو طالب برای رسول الله صلی الله علیه وسلم تقبل نمودن تنقیص بکنیم یا کم بکنیم. پس نام پدر فهمیدیم، نام مادر. اما تولد علی رضی الله عنه روز جمعه 10 سال قبل از بعثت. یعنی چی؟ یعنی رسول الله صلی الله علیه وسلم چند سالش بود؟ 30 سال. روز جمعه 10 سال قبل از بعثت، 23 سال بعد از 23 سال یعنی 10 سال و 13 سال تا هجرت، 23 سال. در ابتدای چه؟ 13 سال بعد از بعثت، 10 سال هم قبلش، 23 سال تا اول هجرت پیامبر صلی الله علیه و سلم، 23 سال. پس قبل از بعثت 10 سال، قبل از هجرت 23 سال. روز جمعه مادرش
فاطمه فرزندش رو حیدر نامگذاری کرد. و در غزوه خیبر خود حضرت علی رضی الله عنه همین جوری که مشغول جهاد بود این جمله رو گفت: انا الذی سمتنی امی حیدرا. حیدر یعنی شیر، یکی از نامهای شیر به عربی حیدر بهش میگن. میگه من کسیم که مادرم مرا حیدر نامگذاری کرده. اما ابو طالب نام حیدر را تغییر داد و فرزندش را علی نامگذاری کرد. پس حیدر نامی است که یا وصفی است که مادرش براش انتخاب کرد به معنای شیر و واقعا هم شیر بود، اسم بر مسما بود. ابو طالب عیالوار شد. یک ممر تجارت داشت که کفاف زندگیش نمی کرد با اون همه عیالواری که عیالمندی که داشت. رسول الله صلی الله علیه وسلم دید که ابو طالب هم عیالمنده و هم ممری که داره کفاف زندگی نمیکنه. آمد پیشنهاد داد به عموش که علی را به من بده. علی 6 سالشه الان. رسول الله صلی الله علیه وسلم علی را از پدر گرفت به 2 علت: که هم خدمات و زحمات و عنایاتی که پدر و مادر علی به رسول الله صلی الله علیه وسلم کردن در دوران کودکی و نوجوانی جبران بکنه، و هم بار اقتصادی رو از دوش ابو طالب کم بکنه. در سن 6 سالگی علی وارد خانواده و خاندان نبوت شد. وارد خانه نبوت شد، بیت النبوت، در سن 6 سالگی. از عنایات ویژه هم از رسول الله صلی الله علیه و و هم از ام المؤمنین خدیجه. خدا وقتی نظر لطفی به کسی بکنه اینطوری میشه. 6 سالشه وارد بیت النبوه شده، همینجور تربیت شد، دید، شنید، عقلش پرورش، روحش بزرگ شد، دلش بزرگ شد، سجایا و اخلاق شکل گرفت تو همین 4 سال تا رسید به سن 10 سالگی. در سن 10 سالگی هنوز علی مسلمان نشده چون سنی نداره. 6 سالگی وارد شده، 4 سال گذشته، خیلی از مسائل رو گرفته. بالاخره تو زندگی رسول الله صلی الله علیه و و ام المؤمنین خدیجه رضی الله عنها که ام الاشراف هست وارد شده و از همه خصوصیت هاشون و احساسات زیباشون و عاطفه های زیباشون و رجاحت عقلشون و کمالاتشون داره برخوردار میشه. سر سفره باشونه مثل یک فرزند. اسلام علی در سن 10 سالگی یک روز ناخودآگاه دید که رسول الله صلی الله علیه وسلم با ام المؤمنین خدیجه به نماز ایستادن و آیاتی از وحی را تلاوت میکنن. این کودک 10 ساله برای اولین بار بود که نماز رو میدید. نماز بر حنیفیت، احکام در مدینه نازل شده، ولی پیامبر صلی الله علیه وسلم بر ملت حنیفی ابراهیم عبادت میکرد. مات و مبهوت شد. این حرکات موزون با این کلمات مبارک و مقدس،
با اون همه صداقت و اخلاصی که در رسول الله صلی الله علیه و سلم و ام المؤمنین میدید، مات و مبهوت سر تا پا گوش بعد از اینکه سلام دادن رسول الله صلی الله علیه و سلم و ام المؤمنین متوجه علی شدن که مات و مبهوت خیره شده. گفت علی پسرم بیا اینجا. احترامی که به رسول الله قائل بود و تأثری که نسبت به کلام خدا براش ایجاد شده بود، رسول الله صلی الله علیه و سلم از فرصت استفاده کرد. گفت علی خدا منو به پیامبری مبعوث کرده، تو رو دعوت میکنم که بر دین اسلام وارد بشید و شهاده به اسلام بدید. کودک 10 ساله. رسول الله صلی الله علیه و سلم میفهمید که اون بزرگتر از 10 ساله، سن سال کاری نداره و تو این 4 سال اونقدر پختگی و بزرگی عایدش شده و کمالات که آمادگی و ظرفیت این پیشنهاد داره. خیلی احترام قائل بود و خیلی متأثر شده بود، اما به پدرش هم احترام قائل بود. وقتی رسول الله صلی الله علیه و سلم بهش پیشنهاد اسلام داد، گفت سمعا و طاعه، اما تو نمیخوای که من، کلامش این بود، تو نمیخوای که من تحمیلی اسلام بیاورم. من به پدرم احترام قائلم، بدون مشورت پدرم کاری انجام ندادم، با احترام به تو ای رسول خدا. و ام المؤمنین گفت اشکال نداره، برو با بابا مشورت بکن برگرد. از خانه که خارج شد بره مشورت بکنه، خب زمان میبره، نیم ساعت 1 ساعت بره خانه بگرده. رفت سریع برگشت، مثل این که تا پشت در رفت 5 دقیقه برگشت. گفت پسرم علی مشورت کردی با بابا؟ گفت نه. گفت زود برگشتی؟ گفت آمدم که بگم اشهد ان لا اله الا الله و انک رسول الله. گفت چرا با بابا مشورت نکردی؟ گفت وقتی بیرون رفتم تو ذهنم آمد، یه لحظه فکر کردم به این پیشنهادی که شما به من دادی. روزی که خدا میخواست منو بیافرینه آیا با بابام مشورت کرد؟ خوب دقت بکنید چه حرف بزرگی این بچه 10 ساله داره میزنه. یه لحظه رفتم بیرون فکر کردم روزی که الله جل جلاله میخواست منو بیافرینه، من علی رو بیافرینه، با بابام مشورت کرد که من میخوام اینو درست کنم، که من برای پرستش چنین خدایی برم با بابام مشورت بکنم. برگشتم و آمدم که بگم اشهد ان لا اله الا الله و اشهد انک رسول الله. حالا چند نفر مسلمانن؟ رسول الله صلی الله علیه و سلم، اولین زن مسلمان ام المؤمنین خدیجه رضی الله عنها، اولین کودک مسلمان 10 ساله حضرت علی، اولین مرد بزرگ حضرت ابوبکر، اولین برده حضرت بلال. اینا اولین انا. یه وقتی شاید بشنوی یکی بگه اولین ابوبکر بوده، نه، اولین مرد. اولین زن خدیجه بوده، اولین کودک علی بوده، اولین برده بلال بوده. این ترکیب رو داشته باشید. رسول الله صلی الله علیه و سلم با اون عظمتش یک سیاه پوست حبشی که حق انسانیت نداشت، مثل یک کالای خرید و فروش میشد، یک روزی 1/4 اسلام بود، 1/5 اسلام. رسول الله صلی الله علیه و سلم، ابوبکر رضی الله عنه، خدیجه رضی الله عنها، علی رضی الله عنه، بلال رضی الله عنه. ان اکرمکم عند الله اتقاکم. علی وارد اسلام شد و این جمله رو فراموش نکنید، این جمله بزرگ، این کودک بزرگ. بعضی موقع ما بچه هایی رو میبینیم که حرکاتشون تو
دوره طفولیت حرکات انسان‌های بزرگه. حرکات ابن سینا میگن خیلی حرکات عجیب بوده تو دوره کودکیش که مادرش یا پدرش بهش میگفته تو نابغه میشی. پس 3 تا تأثیر و صداقت رسول الله و احترام برای رسول الله صلی الله علیه و سلم، 2 تأثیر از کلام خدا که تلاوت میکردن و احترامی که به پدرش قائل بود که رفت، ولی چه اون 2 تا تأثیر خیلی قوی تر بود، سریع اونو برگردان. مطلب 5، پس نام پدر علی، نام مادر علی، تولد علی، اسلام علی. من مختصر دارم میگم که تو حافظتون بمونه، دیگه نیاز نداشته باشید. لب مطالبو از دیدگاه اهل سنت. 5 فضائل علی. فضائل علی بی شماره. فضائل چنین شخصیت هایی فضیلت قرآن داشون جا گرفته، فضائل پیامبرم توشون جا گرفته. یک، بارزترین فضیلت علی محک کفر و ایمان و نفاق بود. شخصیت علی محک و محل کفر و ایمان و نفاق بود. یعنی با علی محک می زدن. پیامبر صلی الله علیه و سلم در حدیثی که ام سلمه روایت میکنه در صحیح ترمذی، سنن ترمذی، پیامبر صلی الله علیه و سلم ام سلمه ام المؤمنین رضی الله عنها میفرمایند که شنیدم رسول الله صلی الله علیه و سلم درباره علی میفرمایند لا يحب علیا منافق ولا یبغضه مؤمن. هیچ منافقی علی رو دوست نمی‌دارد و هیچ مؤمنی بغض علی را ندارد. این حدیث صحیحه، ام سلمه روایت میکنه، ام المؤمنین، در سنن ترمذی، که میگه خودم شنیدم از رسول الله صلی الله علیه و سلم که رسول الله به علی گفت هیچ منافقی تو را نمیتواند دوست داشته باشد، چون علی اخلاق نفاق نداشته. زمانی منافق میتونه دوست علی باشه که او باش هم فکر باشه، با هر سازی که منافقین زدن اون برقصه. علی که نمیتونه مداهن باشه، هر طرفی که پرچم چرخید بچرخه، امعه باشه. امروزه در دنیا نگاه بکنید چقدر از رهبران دینی با ساز منافقین دارن میرقصن، چقدر از مرشدین، چقدر از کسانی که مقتدا هستند نه با چک سفید، با یه موتورسیکلت دین فروشی دارن میکنن. پس منافق هیچ موقع طمع نکرده که تو دلش نیامده، تو ذهنش خطور نکرده که بتونه یک روز علی رو به صف خودش بکشونه. در نتیجه قطع امید کردن. اون انسان ها این همه برکاتشون عاید بشریت نشده اگر ضعف ایمانی داشتن که منافق در اونها طمع بکنه و ظالم در اونها طمع بکنه. هیچ ظالمی طمع نکرده علی در صفش باشه، ولی هر مظلومی طمع کرده که علی پشتش بیسته و هر مؤمنی طمع کرده که علی حامیش خودش و بچه هاش. وقتی که تازه مسلمان ها لشکرها آمدن از شام و مصر و از اطراف آمدن، خانه
خلیفه عثمان رضی الله عنه محاصره کردن که میخواستن حضرت عثمان رو به قتل برسانن. علی با خبر شد، حسن و حسین و فرستاد شمشیر به دست، برید در خانه خلیفه نگهبانی بدهید، مبادا مویی از سر خلیفه کم بشه. حضرت عثمان اونها را برگردون، دعای خیر برای علی کرد، جگرگوشه هاشو فرستاد. با ارزشتر از حسن و حسین کسی هست؟ ذریه پیامبر از نسل فاطمه. ان ابنی هذا سید، رسول الله میگه این پسر من حسن سیده و صلح طلبه و بین دو گروه عظیم مسلمانان صلح برقرار میکنه. این دوتا را فرستاد برید از خلیفه حمایت بکنید. کسی فرزندش رو تقدیم میکنه تا دوست نداشته باشدش. تشنه محبت همدیگر بودن. چرا ما اینطوری تفکیک کردیم؟ خودشون تفکیک نکردن، رسول خدا تفکیک نکرد، خدا هم تفکیک نکرده. به چه مجوزی داریم تفکیک میکنیم؟ به چه مجوزی داریم شخصیت ها رو مصادره میکنیم؟ با کدوم تقوایی؟ ولا یجرمنکم شنآن قوم علی الا تعدلوا. تو زندگی حضرت علی به نکته هایی میرسیم که خیلی بزرگه، که تو سخت‌ترین شرایط عدالت رو رها نکرد. درباره کسی که خنجر رو فرو کرده بود تو پیشونیش، کجاست اون عدالت؟ حالا جابر ابن عبدالله انصاری چی میگه درباره این فضیلت علی است؟ جابر ابن عبدالله انصاری چی میگه درباره فضل علی؟ درباره همین حدیث میگه ما كنا نعرف المنافقین فی المدینه الا ببغضهم علیا. جابر ابن عبدالله انصاری میگه در مدینه منافق در مکه نبوده، کافر بوده، مشرک بوده، مؤمن بوده. نفاق زاییده در مدینه هست. یهود و منافقین در مدینه چون دولت اسلام قدرت گرفت، اون موقع در مکه دولتی نبود، ضعیف بودن، دشمن کافر آشکارا ایستاده بود، مؤمنین ضعیف، اونا آشکار بودن، مشرکین هم قوی و آشکار. اما زمانی که دولت اسلام در مدینه شکل گرفت، دولت اسلام قوی شد، یهود کمرنگ شدن، یه تعدادی که خوششون نمی آمد از حضور رسول الله صلی الله علیه و سلم و مهاجرین در مدینه و مؤمنین و روز به روز شوکتشون قوی می شد، دولت تشکیل دادن، ایمانشون و دشمنیشون رو مخفی کردن، چون ضعیف بودن، نه نمیتونستن آشکار بکنن. پس مدینه در منافقین یا نفاق در مدینه زاییده شد. جابر ابن عبدالله انصاری میگه که ما تو مدینه چون منافقین پوشیده بودن، آشکار نبودن، میگه نمیشناختیمشون مگر وقتی که اظهار میکردن بغض علی را. در جا میدونستیم که این منافقه، چون پیامبر گفته منافق نمیتونه علی رو چه؟ دوست بداره. میگه میشناختیمشون با بغضشون علی. این یک فضیلت. فضیلت دوم، این که علی در کودکی در خانه محمد یعنی بیت النبوه قرار گرفت و شخصیت علی اونجا شکل گرفت. خود علی نمیدونست که علی منشأ تسلسل ذریه رسول خدا صلی الله علیه و سلم از نسل فاطمه می شود. پس نسل رسول الله صلی الله علیه و سلم از فاطمه است که علی منشأ تسلسل این ذریه است. ذریه رسول الله صلی الله علیه و سلم از کمر پدر
فرزندان نیست، از رحم مادرشونه. به این دلیل که پیامبر میگه این ابنی هذا سید، حسن میگه این ابن منه، ذریه منه. پس بزرگترین فضیلت که سادات و سیدات حسنی و حسینی منشأ شکلگیریش دوباره برمیگرده به علی که در سن کودکی وارد بیت النبوه شد و این افتخار نصیبش شد. اما فضیلت سوم، موضوع بعدی ششم که شجاعت علی است برای فردا شب، فقط فضیلت سوم در سال ششم هجری که فتح خیبر بود، رسول الله صلی الله علیه و سلم شب اعلام کرد فردا صبح علم جهاد رو میدم به شخصی که خدا رو دوست دارد و رسولش، و خدا و رسولش هم اونو دوست دارن. یعنی هم خودش محبوب خدا و رسول خداست و هم خودش محب خدا و رسول خداست. کل صحابه و لشکر و مجاهدین تا صبح نخوابیدن، اسمش هم اعلام نکرد. همه به این فکر بودن که این شخصی که از چنین فضیلتی برخورداره چه کسی میتونه باشه؟ کسی که هم خدا رو دوست بداره و هم رسول خدا رو به گواهی پیامبر صلی الله علیه و سلم و هم خدا و رسول خدا اون رو دوست بدارن. و هر کسی تمنا میکرد که صبح خودش اون شخص باشه که این افتخار و فضیلت نصیبش باشه. صبح که شد همه رفتن، امید داشتن که رسول الله صلی الله علیه و سلم بگه شما لأعطین الرایة غدا رجلا یحب الله و رسوله و یحبه الله و رسوله. تا صبح خوابیدن با همین امید و زمزمه ای شد. صبح که همه رفتن نگاه کرد تو صف که علی نیست. گفت که علی کجاست؟ گفت چشم درد داشته نیامده. گفت صداش بزنید. صداش زدن، آیاتی از قرآن رو چشمش خوند، فوت کرد، چشمش خوب شد، شفا پیدا کرد، علم رو داد به علی. مأموریتش داد به خیبر. علی گفت ای رسول خدا صلی الله علیه وسلم، من برم به جنگ اونها که اونها مثل ما بشون، یعنی مسلمان بشون مثل ما؟ گفت برو، ولی سعی نکن در وهله اول شمشیر نشونشون بدی. اونها رو دعوت به اسلام بکن، به اونها نزدیک بشو. دقت بکنید، به اونها خودتون رو به اونها نزدیک بکنید. خودتون رو به اونها نزدیک بکنید. حقوقی که بر اونها هست، حق بندگی درباره خدا، درباره اسلام، اینا بهشون بگید، گوشزد بکنید. بعد گفت ای علی لأن یهدی الله علی یدیک رجلا واحدا خیر لک من حمر النعم. ای علی اگر با مسالمت آمیزی، با صلح و صفا بتونی یک نفر رو توسط خودت و ارشادت و توفیق خدا هدایت بکنید، از شتر سرخ برای تو بهتره. برای عرب اون زمان شتر سرخ مثل ماشین آیسکریم سیستم امروز برای نسل ما و برای زمان ماست. بعد از این که رسول الله صلی الله علیه و سلم پرچمو به علی داد، اون سر و صدا آرام گرفت و این فضیلت دوباره از آن علی شد. پس چند تا فضایل گفتیم. یکی حب و بغض علی نشانه ایمان و کفر و نفاقه، حدیثشو فهمیدید. یکی
علی منشأ تسلسل ذریه پیامبر صلی الله علیه و سلم، یعنی سادات و سیدات حسنی و حسینی هستند. و سوم، به گواهی رسول الله صلی الله علیه و سلم، علی خدا و رسول خدا را از صمیم قلب دوست دارد و خدا و رسول خدا هم علی را دوست می‌دارند. از این دیگه گواهی بالاتر نیست. چه فضیلتی! کی جرأت میکنه بدی علی بگه؟ در خانواده های اهل سنت محاله که یا علی یا حسین یا حسن یکی از اینها نباشه. تو هر خانواده‌ای بچرخید، با چنین احترامی و دید بلندی و با چنین عظمتی و فضائلی به علی نگاه میکنن و یک مردی که در تاریخ بشریت کمیابه، از نوادر دنباله سیرتش بیشتر پی میبریم به این شخصیت ها. اگر حیاتی باقی موند و فرصتی متاح بود انشاءالله سعی میکنیم که حداقل به 4 خلیفه مختصراً بپردازیم انشاءالله، که بدونیم چه ارتباطی خودشون چه شخصیتی بودن و چه ارتباطی بین این شخصیت ها و چه ارتباطی بین این شخصیت ها و رسول خدا صلی الله علیه و سلم بود.